سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان امیدوارم که حالتون خوب باشه. این هفته براتون این لباس زنانه رو آماده کردم که مناسب سایز 38 هستش، ولی خب شما با توجه به توضیحاتی که در ویدیو دادم میتونید برای هر سایزی این رو ببافید. برای بافت این لباس من از 2 تا کلاف آلیز کتون گلد استفاده کردم. 2 تا کلاف کافی هستش. از 3 قسمت تشکیل شده این بلیز که یک قسم جلیقه هست در واقع، از قسمت پشت و 2 تا تکه جلو تشکیل شده که من این رو برای خودم بافتم. بعد اگر لاغر هستید قسمت جلو و پشت رو به یک اندازه ببافید، ولی در غیر این صورت میتونید برای قسمت جلو که وقتی میخواید سر بندازید به اندازه 2 سانت این رو بیشتر سر بندازید که این قسمت های بالا برای دور سینه اینها کشیده نشه و لباس تو تنتون خوب وایسه. یعنی 1 سانت، 1.5 سانت تا 2 سانت میتونید برای این تکه و 1.5 تا 2 سانت هم برای این تکه با توجه به سایز خودتون این رو میتونید بیشتر سر بندازید. دوستان اگر آماده هستید بافت این لباس رو با هم شروع میکنیم. برای بافت این لباس زنونه من از کلاف آلیز کتون گلد استفاده کردم که این شماره رنگش هست 676 و 100 گرمش 330 متر هستش و همچنین 55% پاموک همون پنبه هست و 45% آکریلیک هست دوستان، که حالا چند تا کلاف استفاده میکنیم. من کلا 3 تا کلاف گرفتم ولی فکر میکنم که اضافه بیادش و از قلاب شماره 2.5 هم استفاده کردم. بعد برای اندازه گیری دوستان باید شما زنجیره بزنید به اندازه لباستون یا به اندازه دور کمرتون باید زنجیره بزنید. الان این لباس رو من قسمت پشتش رو آماده کردم که ببینید از 3 قسمت تشکیل شده این لباسی که قسمت پشت و 2 تا تکه جلو هست و یقه 7 هم هستش. به این صورت اینم حلقه آستین هست و اینم گل هایی که دوختم که همه رو براتون توضیح میدم. ببینید برای قسمت پشت من الان اندازه میگیرم، اینو برای خودم بافتم. ببینید از اینجا 46 سانتی متر هستش قسمت پشت و تکه های جلو هم که خب 2 قسمت میشه. خب الان من این بافت رو براتون توضیح میدم. این رو کنار میذارم. اول با زنجیره شروع میکنیم دوستان. تعداد زنجیره رو من نمیگم، شما باید اول زنجیره ها رو به این صورت بزنید و بعد اندازه گیری بکنید. ببینید که چند تا باید زنجیره بزنید. زنجیره ها رو خیلی سفت یا خیلی شل هم نزنید، به صورت نرمال به این صورت. به این صورت باید زنجیره بزنید. الان من یه تکه جلو رو ببینید، من الان اینقدرش رو بافتم. این یکی از تکه ها هستش که الان اینو سانت میزنم براتون. بیست و 23 سانتی متر هست، یعنی دقیقاً نصف قسمت پشت هستش، چون که برای جلو باید 2 تکه باشه میشه 46 سانتی متر. بعد شما به اندازه 23 سانتی متر اینجا زنجیره بزنید که البته بیشتر بزنید که اگر اضافه هم اومد بشکافید و برای دوخت ازش استفاده کنید. خب پس به اندازه 23 سانت من برای تکه جلو به همین صورت زنجیره میزنم. بافت ما دوستان از دورش تشکیل شده. خب من این زنجیره رو میزنم. الان من اینقدر زنجیره زدم، سانت میزنم. ببینید باید 23 سانت باشه تا اینجا. یک مقدار هم بیشتر زنجیره زدم.
برای شروع بافت ببینید الان میخوایم این قسمت رو شروع بکنیم. خب یک دونه زنجیره میزنم به این صورت و بعد توی اولین زنجیره این قسمت نخ رو در میارم و 2 تا یکی میکنم. بعد 3 تا زنجیره میزنم. بعد توی زنجیره 4م ببینید تو این که زدیم هیچیه. ببینید 1 2 3 4می زنجیره قلاب رو وارد میکنم دوباره به این صورت، یک دونه هم توی زنجیره کناریش پای کوتاه میزنم به این صورت 2 تا کنار هم. دوباره 3 تا زنجیره تا انتها به این صورت 3 تا زنجیره. بعد 3 تا زنجیره پایین رها میکنم 1 2 3 توی 4می، توی 4می یک بار. بعد 1 دونه هم توی زنجیره کنارش میزنم 1 2 3 زنجیره 1 2 3 تو 4می. دوباره تو زنجیره بغلش میبینید اینجا همه 2 تا 2 تا هستش. این قسمت 2 تا بالاش هم 2 تا که الان ما رج اول هستیم. یعنی یک رج به صورت افقی هستش، یک رجش به صورت عمودی هست. 1 2 3 1 2 3 تو 4می. دوباره تو زنجیره بغلش. این رج رو تا انتها من میبافم. رج اول رو به همون صورتی که براتون توضیح دادم بافتم. ببینید این قسمت سوراخ ها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 تا هستش. این قسمت هم باید 13 تا باشه. 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. البته شما باید به اندازه خودتون ببافید. خب وقتی که ببینید به انتها که رسیدم 3 تا زنجیره زدم، بعد 2 تای پای کوتاه ها رو زدم و بافتم تموم شد. حالا باید برگردم، یعنی قبل از اینکه برگردید 3 تا زنجیره میزنم، 3 تا زنجیره میزنم و رج دوم رو شروع میکنم. رج دوم به این شکل هستش. نخ رو دور قلاب باید بپیچید و این قسمت ببینید اینجا قلاب رو وارد بکنید. دونه ای که در آوردید یک دفعه ببافید. بعد این دونه ای که بافتید با دونه قبلی با هم بگیرید. این دوتا رو با هم به این صورت 3 تا زنجیره میزنم. 3 تا. دوباره همین کار رو تکرار میکنم. توی این قسمت دوتایی ها یک بار باید اینجا بزنم. ببینید قشنگ مشخصه. یک بار اینجا، یک بار هم اینجا. یک بار میبافم این دوتا رو با هم، این دوتا رو با هم. دوباره یک بار، دوتا با هم، دوتا با هم. دوباره 3 تا زنجیره میزنم. قلاب رو اینجا وارد میکنم. به همون صورتی که توضیح دادم میبافم. گفتم که اینها همه دوتایی هستش دوستان. دوباره 3 تا زنجیره. کل بافتمون از این دو رجی تشکیل شده که براتون توضیح دادم. یک بار هم داخله 1 2 3 3 تا زنجیره میزنم. بعد اینجا وارد میکنم 2 3.
1 2 3. دوباره 3 تا زنجیره اینجا 1 2 3. 1 2 3. 3 تا زنجیره تا انتها این رو به این شکل میبافم. الان به قسمت انتهایی کار رسیدیم. 3 تا زنجیره میزنم، بعد این قسمت رو هم مثل قسمت های قبلی میبافم. یک دونم اینجا، دوباره 3 تا زنجیره. این قسمت هم ببینید باید 2 تا بزنید، یکیش رو همین قسمت وارد میکنید، ببینید اینجا، یکیش رو اینجا وارد میکنیم، پای بلندای ستاییمون رو میبافیم، بعد یک بار دیگه این ابتدای کار ببینید چون اول رج بوده، ببینید اینجا میزنیم، دوباره اینم دقیقا مثل قبلی میبافیم. الان رج دوممون به این شکل در اومد، کلا از 2 رج تشکیل شده. بعد الان دوباره باید رج اول رو تکرار بکنیم. رج اول با 1 زنجیره شروع میشد، 1 زنجیره میزنم، بعد دیگه اینجا پای بلند نداریم، یعنی نخ رو نمیخواد دور قلاب بپیچید، همینجا قلاب رو وارد میکنم، این دوتا رو به این صورت میبافم. دوباره 3 تا زنجیره توی این قسمت ها پای کوتاه هامو میزنم، دوباره 3 تا زنجیره، 2 تا توی این قسمت، یکی اینجا، یکی هم بغلش، 1 2 3، 1 مرتبه، 2 مرتبه، دوباره 3 تا زنجیره و تا انتها این رو به این صورت میبافیم. به این صورت. حالا رج بعدم دوباره براتون توضیح میدم. خب به قسمت انتهایی که رسیدیم 3 تا زنجیره میزنیم و اینجا رو هم همون کار رو انجام میدیم. 1 مرتبه داخل این میزنم، ببینید، و یکی هم این قسمت. خب الان دوباره باید رج دوم رو تکرار بکنیم. 1 2 3 تا زنجیره میزنیم، برمیگردیم. این سری باید نخ رو دور قلاب بپیچیم، دقیقا همون کاری که توی رج دوم انجام دادیم اینجا تکرار میکنیم. دیگه از تکرار این 2 رج بافتمون تشکیل میشه دوستان. 3 تا زنجیره میزنیم، دوباره 3 تا زنجیره توی این قسمت و یک بار دیگه هم توی این قسمت. دیگه تا انتها تکرار میشه و بافتمون به این شکل در میاد. الان این قسمت رو ببینید، من اینقدر بافتم برای تکه جلو که 35 سانت باید باشه. 35 سانت که ببافید تا برسید به حلقه آستین و یقه کافی هستش. حالا اینا رو هم براتون میشمارم: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 تا هستش که همینقدر کافیه قدش. و الان این قسمت رو من میخوام یقه درست بکنم، بعد این قسمت رو میخوام برای حلقه آستین، که این قسمت که حلقه آستین رو یاد دادم برای تکه دیگه و قسمت های پشت حلقه آستین به همین صورت هستش. خب الان ما این قسمت بافتمون رو تموم کردیم و میخوایم یقه رو ببافیم. 1 2 3 تا زنجیره میزنم،
و اینجا وارد میکنم 1 2 3. خب این دوتایی های اول رو بافتم. بعد بافتمون که به صورت نرمال میبافتیم 3 تا زنجیره میزدیم وارد این قسمت میکردیم، ولی ما میخوام یقمون به صورت یقه هفتی در بیاد دیگه این 3 تا زنجیره رو نمیزنیم دوستان. نخ رو دور قلاب میپیچم بدون اینکه 3 تا زنجیره بزنم وارد این قسمت میشم و بافتم رو میبافم. به این صورت که ببافیم بافتمون به این شکل در میاد. ببینید الان به یه حالت هفتی داره میرسه که اولین رج هستش و هنوز خیلی مشخص نیست. بافتم رو ادامه میدم 1 2 3 تا برسم به قسمتی که میخوام حلقه آستین رو براتون توضیح بدم. خب این رو من میبافم تا برسم به حلقه آستین. این قسمت رو من بافتم. الان رسیدیم به حلقه آستین. برای حلقه آستین 1 2 تا مربع کافی هستش. بعد تا اینجا میبافم. بافتم. این قسمت باید 3 تا زنجیره میزدم بعد وارد میکردم دیگه، ولی الان برای حلقه آستین دیگه این 3 تا زنجیره این وسط رو نمیزنم. نخ رو دور قلاب میپیچم و بعد پای بلندام رو میبافم. 1 یه دونه این قسمت وارد میکنم 2. الان حلقه آستین من به این شکل در اومده و بعد برمیگردم. خب این قسمت رو نگاه بکنید 1 2 3 4 تا از این پای بلندا داریم که به 4 تا خب ما احتیاج نداریم، فقط 2 تاش رو احتیاج داریم. به خاطر همین قلاب رو وارد اولین زنجیره بکنید، به این شکل این کار رو انجام بدید و بعد 2 تا پای کوتاه‌تون رو بزنید. به این شکل در میاد. 3 تا زنجیره میزنم، 2 تا. مدلم رو ادامه میدم. توی این مدل به این قسمت به این شکل هستش. 3 تا زنجیره میزنم. این رج رو من میبافم تا برسم به این قسمت که قسمت یقه هست. اینجا الان قسمت یقه هستش که اون رج این یقه رو به این شکل درست کرده بودیم. الان به اینجا رسیدیم. 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 تا زنجیره میزنم و بعد این قسمت رو میبافم. 1 2 تا پای کوتاه رو میبافم. رسیدم به این قسمت. ببینید این قسمت که رسیدید یه پای کوتاه دیگه هم اینجا ببافید و بعد برگردید. باید 1 دونه از این زنجیره ها رو به این شکل ببافید، یعنی بیاید جلو و از زیر دونه قبل رو بکشید بیرون به صورت یک بست. و بعد این قسمت الان قسمتی هستش که 3 تا زنجیره ای هست. یه دونه ببینید این قسمت وارد میکنم. خب الان این دوتا رو درست کردم این قسمت. بعد این قسمت دیگه دوباره 3 تا زنجیره نمیزنیم. نخ رو دور قلاب میپیچیم بدون اینکه 3 تا زنجیره بزنیم. بافتمون رو ادامه میدیم. خب حواستون باشه که تکرار رج ها رو حواستون باشه که به چه صورت هستش. بعد 3 تا زنجیره این قسمت دوباره پای بلندامون رو میزنیم. بافتمون رو ادامه میدیم. الان یقه ببینید داره خودش رو نشون میده، به این شکل داره بالا میره. بعد میرسیم به این قسمت که برای حلقه آستین دیگه کار خاصی نباید انجام بدیم که اینجا براتون الان توضیح میدم. الان این قسمت من 3 تا زنجیره زدم. رسیدیم به حلقه آستین. 3 تا زنجیره که زدید
دیگه باید کار خاص دیگه ای انجام نمیدیم دوستان. ببینید این دوتا به همین شکل بالا میره. نخ رو دور قلاب میپیچم و بافتم رو به این صورت ادامه میدم. یک، یه دونم اینجا میزنم، دو و برمیگردم، یک زنجیره میزنم، برمیگردم. دیگه از اینجا به بعد همین قدر هستش برای حلقه آستینمون و دیگه بافتمون رو ادامه میدیم. یک، دو، سه، دو تا پای کوتاه اینجا میزنیم. یک، دو، یک، دو، سه. ولی یقه رو باید همینطور تکرار بکنیم به همون صورتی که توضیح دادم، باید تکرار بشه. من این رو به همین شکل میبافم. الان دوباره این قسمت یقه هستش، دقیقا مثل همون قسمت هایی که براتون توضیح دادم دیگه تکرار هستش. 3 تا زنجیره میزنم، یک، دو، بعد یک دونه هم این قسمت میزنم به این شکل، برمیگردم، بعد یک دونه زنجیره میام جلو، این رو به این شکل میبافم. الان یک، دو، سه تا زنجیره زدم. دیگه اینجا دوباره زنجیره نمیزنیم، این 3 تا زنجیره رو نمیزنیم. نخ رو دور قلاب میپیچم و میام این قسمت میبافم. به این صورت که ادامه بدیم یقمون به شکل یقه 7 در میاد. ببینید به این صورت آمده. حالا من این رو به همین صورت میبافم. این قسمت هم که رسیدید دیگه کار خاصی نباید انجام بدید، این رو همینطور ادامه میدید به اندازه که رسید من بهتون میگم و اندازه ها رو سانت میزنم و بهتون میگم. قسمت یقه رو ببینید الان به این شکل در اومده که الان سانت میزنم، ببینید 10 سانتی متر شده. بعد اینجا هم که خب باید ببافیم برای سرشونه هستش، الان 9 سانتی متر هستش. این بار آخری هستش که من میخوام قسمت یقه رو انجام بدم. یک دونه میام اینجا رو میبافم، این دونه رو سفتش کنم به همون صورتهای قبلی. این دونه رو انجامش میدم به این صورت. بعد یک، دو، سه تا زنجیره میزنم، بعد اینجا رو هم یه پای بلند به این صورت میبافم. دیگه این 3 تا زنجیره رو دوباره نمیزنم. این آخرین باری هستش که به این شکل انجام میدم و از این به بعد دیگه نیازی نیستش که این کار رو انجام بدیم و به صورت مستقیم باید بافتمون رو ادامه بدیم تا اندازه بشه. به این شکل در اومد. بعد یک، دو، سه تا، یک، دو، سه، دوباره 3 تا زنجیره، دو، تا انتها میبافم. یک، دو، سه، کار خاصی انجام نمیدم، همینطور بافتم رو دارم ادامه میدم. ببینید دوستان الان این درستش کنم،
این قسمت ببینید برای یه حلقه آستین هستش. تا اینجا که انجام دادیم دیگه اینجا یک سره من به این صورت بافتم، کار خاصی انجام ندادم. 1 2 3 یک دونم اینجا میزنم. خب الان بافتم رو برمیگردم، یه دونه زنجیره میزنم، 1 2 3 تا زنجیره میزنم. بعد دوباره توی این قسمت پای کوتاهامو میزنم، 1 2 1 2 3 تا زنجیره اینجا، 2 تا پای کوتاه، 1 2 3 دیگه من فیلمو قطع نمی کنم، اینجا کوتاه شده. بعد دوباره 1 2 3 1 2. خب یه دونم اینجا مثل قبل یه پای کوتاه هم اینجا میزنم، برمیگردم. دیگه توی این قسمت ببینید فکر کنم الان 8 سانتی متر برای سرشونه شده که کافی هستش. بله 8 سانتی متر شده دیگه، همینقدر کافی هستش و دیگه نمیخواد یقه رو به اون شکل ببافید. دیگه باید بافتمون رو ادامه بدیم. یه دونه اینجا اولین زنجیره به این شکل در میارم و بعد 1 2 3 تا زنجیره میزنم، یه پای بلند. دیگه اینجا زنجیره هام رو ادامه میدم، 1 2 3. برای یقه اینجا 3 تا زنجیره نمیزدم، ولی از این به بعد دیگه این 3 تا زنجیره رو میزنم و دیگه بافتم رو به همین شکل ادامه میدم تا به اندازه در بیاد. یک دو سه. یک دو سه. سه تا زنجیره. یه دونه هم اینجا این قسمت. دیگه الان این قسمت رو ببینید، این قسمت رو بافتمون رو ادامه میدیم. یه چند سانتی متری باید ببافیم و دیگه بافتمون به انتها میرسه. من این قسمت رو ببینید اینقدر بافتم که الان براتون سانت میزنم. آخرین باری که ما یقه رو درست کردیم ببینید اینجاست، این قسمته. من الان براتون از این قسمت اندازه میگیرم تا جایی که بافتم. ببینید از این قسمت تقریبا 10 سانتی متر هستش. مربع ها رو هم که بخوایم بشماریم 1 2 3 4 5 6 تا مربع هستش که البته شما باید اندازه خودتون بافید. من این کت رو یکم هم میخواستم تنگ باشه هم یکم کوتاه باشه. این جلیقه رو به این صورت بافتم. بعد حلقه آستینم سانت میزنم براتون. ببینید از این قسمت حلقه آستینمون شروع شده دیگه، از اینجا من مترم رو میذارم این قسمت 19 سانتی متر هستش که همینقدر برای من کافی هست. بعد الان باید بهتون گل ها رو یاد بدم که چجور باید گل ها رو ببافید. گل ها رو دوختنی نیستش دوستان، باید تو خود بافت اینها رو درست بکنید. برای قسمت پشت رو ببینید، البته قانون خاصی نداره، هر قسمتی که خودتون دوست داشته باشید میتونید گل ها رو اونطوری که من توضیح میدم ببافید. الان ببینید این قسمت رو من یه فاصله گذاشتم، دومی رو بافتم، بعد سومی رو، بعد قسمت بعد که خواستم گل ها رو ببافم بین این دوتا گل ها بافتم. نگاه کنید الان این دوتا گل رو ببینید، الان یه دونه بین این هست
یه فاصله گذاشتم بین این دوتا گل ها. شما هر جوری که سلیقتون هست میتونید این گل ها رو درست بکنید و تا همین قسمت هم گذاشتم دیگه، بقیهش رو گل نزدم که الان براتون توضیح میدم. خب الان این قسمت پشت لباس هستش. ببینید دوستان، از حلقه آستین تا این قسمت 35 سانتی متره. من اینو یکم اتو که کردم یکم یه سانتی انگاری بیشتر شده. شما باید در انتها یه بار اتو بکنید اینو. ببینید 36 سانتی متر شده. و قسمت پایین کار هم از 26 تا از این مربع ها تشکیل شده که البته شما باید اندازه خودتون رو بگیرید و طبق اندازه گیری های خودتون این رو انجام بدید. الان اینجا 46 سانتی متر هست. ببینید 46 سانتی متر هستش. بعد این قسمت هم از این حلقه آستینمون ارتفاعش از قسمتی که شروع کردیم 19 سانتی متر هستش. بعد دیگه قسمت پشت کار خاص دیگه ای نداره. وقتی که بافتتون تموم شد نخ رو بچینید و به این صورت این رو یکم اضافه بذارید که برای دوخت سرشونه ازش استفاده بکنید. یکی این گل ها رو مونده براتون توضیح بدم. برای تکه های جلو که این رو بافتید باید یه دونه دیگه دقیقا مثل همین قسمت ببافید. بعد الان من برای این قسمت ببینید 2 تا گلش رو بافتم. بعد الان یه دونه مثلا من این گل رو این قسمت زدم، یه دونه این قسمت، یه دونه این قسمت وسط میزنم. 1 2 3 4 5 این قسمت میزنم. اینا رو ببینید در واقع میشه وسط گلمون. ببینید میشه این قسمت گلمون. خب 1 2 3 4 5 اینجا میشه وسط. ابتدا این رو به این صورت بگیرید، بعد یک نخ در بیارید، یک گره بزنید که بتونید راحت تر ببافید. یک گره بزنید، بعد در انتها این نخ رو با قلاب ببرید پشت و با سوزن مخفیش میکنیم. به این صورت یک دونه در میارم. ببینید یک زنجیره میزنم و این رو میکشم. انقدر بکشید کافی هستش. بعد دوباره تا اندازه‌ای که جا داره این گلبرگ ها رو میتونید ببافید. الان این دومی. دوباره میزنم، یه دونه در میارم، یه زنجیره میزنم، میکشم. 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا 8 تا 9 تا. خب قلاب رو در میارم. آخرین گلبرگی که درست کردم رو توی قلاب میزنم و میام این سمت و این قسمت رو هم دقیقا مثل همون قسمت میبافم. یک دونه در میارم، یه زنجیره میزنم و میکشم. دوباره این یکی، این 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا 8 تا 9 تا. اینجا یه دونه دیگه هم میزنم که پر بشه. 10 تا. خب دوباره قلاب رو در میارم، آخرین دونه رو میگیرم. دیگه اینجا کارمون تموم شده دوستان. یک دونه قلاب رو داخل این میبرم به این صورت و بعد یکم نخ رو میذارم و میچینم.
این رو در میارم. الان اینجا 2 تا نخ داریم، یکی نخ ابتدایی و یکی هم نخ انتهایی که این رو با قلاب میبرم پشت. این رو هم به همین صورت. میارم قسمت پشت، در میارم و این 2 تا نخ رو گره میزنم و بعد با استفاده از سوزن میتونید این رو از اینجاها رد بکنید و اضافه هاش رو ببرید. بعد این قسمت ها رو ببینید گلمون به این شکل در اومده، اینو یکم مرتبش میکنید و بعد اتو میزنید. اتو رو که بزنید روش، بعد گل برگاتون همینطور ثابت میمونه. به این صورت در میاد گلامون. یکم این شکلی میکنید. اتو رو به همین صورت میزنید. این نخ ها رو طوری هست کلافا که میتونید اتو بکنید دوستان، هیچ مشکلی پیش نمیادش. و بعد دوباره این قسمت مثلا 1 2 3 4 5 میشمارید، یه دونه اینجا میزنید دیگه. این قانون خاصی نداره، هر جا که الان یه دونه وسط این میزنید، یه دونه وسط این میزنید، دوباره این قسمت چند تا میشمارید، دوباره 3 تا از این گلا رو به این صورت میبافید تا این قسمت هم یه دونه گل میزنید تمام میشه. من گل های اینا رو درست میکنم، بعد تکه بعدی رو هم میبافم و بعد دوختش هم کار خاصی نداره، آماده شدهش رو بهتون نشون میدم. لباس ما به پایان رسید و این قسمت ها، این گل ها رو من کامل کردم، به این شکل در اومده و این قسمت ها رو دوختم. برای دوختش ببینید خیلی راحت هستش، چون که اینا به صورت مربع هست. اینها رو باید کنار هم به این صورت قرار بدید. ببینید مربع ها کامل روی هم دیگه بیفته و بعد به صورت ساده اینا رو کوک بزنید که در انتها وقتی که بدوزید بافتتون به این شکل در میاد و این قسمت رو هم یه اتو بزنید. قسمت سرشانه هم به همین شکل هستش، روی هم دیگه بذارید. ببینید سوراخ ها دقیقا روی هم قرار میگیره و این قسمت رو کوک بزنید و بعد این نخ اضافه رو بچینید و یه اتو اینجا رو بزنید. این قسمت گل ها، این نخ هایی که اضافه بود، 2 تا نخ اضافه بود، اینا رو ببینید از این قسمت رد کردم و چیدم. اصلا مشخص نمیشه اگر به این صورت نخ ها رو مخفی بکنید. امیدوارم که از بافت این لباس خوشتون اومده باشه و شما هم ببافید و لذت ببرید دوستان. اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید، با لایک و سابسکرایب از کانال من حمایت بکنید. از همه شما ممنونم و شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.